گرونترین سرمربی فوتبال که همه رو میبره کیه؟ گواردیولا، کلوپ، ناگلزمن، آرتتا یا آنچلوتی؟ بریم با هم ببینیم. توی این ویدیو داستان از میناره که میخواییم با هم دیگه بریم گرونترین سرمربی ای فوتبال رو با 500 هزار تا جی پی بخریم و ببینیم که آیا واقعا اگر ما 500 هزار تا جی پی داشتیم بین گرفتن گرونترین سرمربی و یه بازیکن خیلی خوب کدوم انتخاب کنیم. لایک و سابسکرایب کنید یوتیوب، فراموش نشه اینستاگرام فالو بکنید، سایتارو برسیم به 100 و بریم سراغ ویدیو. وارد قسمت کانترکت میشیم. توی قسمت منیجر لیست الان همینجوری که دارین میبینید گرونترین سرمربی ای فوتبال در حال حاضر و آینده و گذشته آقای لوئیز ارومان هست که حالا اسمش اشتباهه، اما ایشون در حقیقت خیلی ها نمیدونن اما همون پپ گواردیولا، اما چون منچستر سیتی توی ای فوتبال لایسنس نیستش، نه لوگوش درسته، نه کیتش درسته، نه اسمش درسته، نه سرمربیش، پس ایشون پپ گواردیولا. اگرم روش کلیک بکنیم بریم داخلش، این یه لحظه صبر کنید بهتون بگم، اینو همینجوری نه این سرمربی بخرید. ایشون الان به درد کسایی میخوره که مالکانه بازی میکنن. قدرت مالکانه بازی کردن این سرمربی 87 و فقط هم به این توجه نکنید، اگر چند تا سرمربی بودن که مثلا مالکانه اندازه هم بود قدرتشون، اون بالا رو نگاه کنید، به رنگ صورتی نوشته استار پلیرز. این توضیحی که این زیر نوشته مهم، الان نوشته بازیکنایی که 5 ستاره هستند و مثلا چه میدونم دورینگ یا مثلا گینشون 100 درصد میشه. مثلا بعضی از سرمربی ها مثلا بعد از هر بازی به مهاجما مثلا 3 برابر لول اضافه میکنن که این باعث میشه که بازیکناتون سریعتر لول اپ بشن. به اینا توجه کنین حتما. ما میریم این سرمربی رو بخریم. به خدای 500 هزار تا خیلی زیاده. نمیدونم واقعا چی فکر کرده ای فوتبال که این سرمربی رو انقدر زیاد گذاشته در مقابل سرمربیای دیگه. آقا نگاه کنین الان توی گیم پلن، الان تمامی بازیکنان ما تیم پلی استایلشون الان همین جوریه، مثلا بیشتر اکثریت 99 و 98 و اینا مثلا یه دونه 2-3 تا یه دونه دروازه‌بان اونو پدری و آقای دیگو کارلوس هستن که تیم پلی استایلشون خیلی بالا نیستش. خب ولی اما الان آقای آرتتا سرمربی ما بود که تیم پلی استایل مالکان بازی کردنش 74 بود که ما زور زدیم رسید به 94، دیگه 100 نرسید. اگه تازه اونا هم درست باشن میشه 97، یعنی اصلا 100 نمیرسه ایشون. الان میخوام آقای پپ گواردیولا رو انتخاب کنم ببینم که تیم پلی استایلش که 87 خوب شد 98. آقا شد 98، ما الان میخوایم با هم دیگه بریم بازی آنلاین بازی کنیم ببینیم که واقعا این سرمربی 500 هزار تا میارزید خریدیمش یا نه. با 500 هزار تا شما میتونستی یه فنداک بخری، بنزما بخری، آقا یه تور عاشقشه، یه دونه نیمار بخری، کاسمیرو بخری و بقیه دوستان. اما به نظر من خدای 500 هزار تا زیاده. حالا میریم تو بازی الان میبینیم. الان خلاصه بهتون بگم که ما الان اومدیم سرمربی رو 500 هزار تا پول دادیم بهش، ببینیم که به درد میخوره یا نه. آقا بریم فنداک بخریم بیشتر میارزه، بریم کورتوا بنزما بخریم بیشتر میارزه. به نظر آقای ایتور که کورتوا بنزما، ولی به نظر من اگر مربی خوبی باشه که همین، یعنی میارزه قشنگ. ولی خدایی وقتی ما مثلا 120 هزار تا شما میتونید یه سرمربی رو بالا بخرین، چرا بیاین 500 هزار تا پول بدین؟ بریم ترکیب حریف رو ترکیب حریف رو ببین. آقای ناگلزمن 96 تا تیم پلی استایل داده به تیمش. خب بازی شروع شد. آقای پدری توپ زیر پایش هست، میرسونه. آقا فر پلی کردیم، نگران نباشین، چیزی نیست. شما همینجوری الکی توپ نمیدین دستمون دیگه. آقا اینترنت یا من اینترنتم داغونه یا اون اینترنتش داغونه، نمیدونم اینترنت کیه. پدری، خود پدری پاسشون میده به آقای رونالدو، رونالدو چرخ میزنه و توی دروازه. یکی گل زیبا میزنه بره واسه شادی گوند و بل شادی گل مخصوص خودش رو انجام میدهد. تا الان گواردیولا خوب بوده به نظرم، ولی در حدی فعلا فعلا، حالا تا آخر بازی باید ببینیم، تازه 20 دقیقه گذشته، فعلا در نمیدونم بهتر از بقیه است، ولی نمیدونم ارزش 500 تا رو داره یا نه. میرسون آقای هالند به اون طرف، آقای زیاش حرکت میکند، نمیتونن توپشو بزنن. آقا اوه پاسشو داد، هالند پاس میده، میره واسه یه پاس دادن، حالا پاس رونالدو اسکول بزن تیر تو. چیکار کرد آقای رونالدو؟ حالا رونالدو هدو بزنی رفتی، رونالدو هدو زد، هدو زد، هدو زد، پاس میدم به رونالدو، رونالدو برو لب خط، رونالدو برو لب خط وگرنه میگیرن ازت. سانتر نیمار، حالا خود نیمار یار یک زیبا بزن بره، یک مر هیچ، نیمه اول جلویم با گل چرت و پرت دیگه زدیم. حالا زیاش بود و زیاش، زیاش به گرد خودم نمیتونم برسن. آها ماشاءالله پاس، تیر دو، رونالدو برس، ماشاءالله رونالدو میرسه. حالا اینجا یک حرکت، حالا اینجا توپ رو میندازم واسه نیمار، نیمار چه فراری کرده، خدای تعدادمون کمه ولی خیلی داریم خوب کار میکنیم. سانترالی، حالا ای بابا، حالا پای چپی هستین. گواردیولا اینو خریدی؟
یه کمی داریم 6 میزنیم تو دفاع. پاسو میندازه حالا واسه هالند یا زیاش. زیاشو میندازه، را میندازه زیاشو، زیاش چیکار، تیر دروازه. وای آقا کارما اتفاق افتاد و اون تیری که زدن جوابش رو خوردیم ما. آقا نمیشه اینجوری داریم بد بازی میکنیم واقعا. چی پاسی داد، وای خاک تو سرت، زد بیرون. اون داور رو میبینی نمیذاره رونالدو بره عقب، داور رو نگاه کن. اما ماشاءالله چه دفاعی کرد، بده به رونالدو، رونالدو برو خودت شوت. وای حالا رشفورد به هالند، خاک یعنی با اون پاس دوزاریت. آقا یکیچ بردیم ولی من به هم نچسبید واقعیت این بازی. من میگم یه بازی دیگه هم بریم اونجا معلوم بشه سرمربی چه جوری بوده، چون به نظرم این بازی اصلا متوجه خوب بود سرمربی ولی آن نه آنچنان. ترکیب حریف اوه سلام و نگاه، چقدر این کارتای چمپیونز لیگ خوبن خدایی. ترکیبش آقا ترکیب خوبیه، 8-4 تا هم تیم پلی استایلش، تیم پلی استایلش یکم پایینه با الگریه، ولی نمیدونم الان تیم پلی استایلش رو چی هستن، چه مدلی بازی خواهد کرد. الگری فکر نمیکنم مالکانه بازی کنه. الگری بازی شروع شد، به هالند پاس داده میشه، رونالدو رفت توی عمق، همین حرکت اول رونالدو میاد و توی دروازه. خدای حال کرد یا نه، تیم به این قوی داره گل زدیم بهش. یه لحظه هالند دید داره رونالدو میره زد. آسودا اونجا رو نگاه نکنه، حالا ما باختیم با تیم باز کنه یاسکی دریوری که بهمون داد تو درفت اینجا میزنیم. البته چرت میگم ما اینم الکی زدیم. حالا پاس زیبا، یک لحظه پدری در رفت، حالا میاد واسه سانتر، حالا آها راموس عزیز. یه لحظه آقا من دیگه عمرن ازتون تعریف بکنم به خدا، دست دیگه خسته شدم من. یکی این رو بگیره، گند زدین. ببین خیلی دیلی داریم خدایی، دیلی زیاد شما متوجه نمیشین تو ویدیو ولی دیلی زیاده. من گفتم این تا صبح مرسی دروازه با نوک پنجه در آورد، ولی تا این تا صبح با باقای سلا کار میکنه. ماشو چه دروازه بانو ببین، میره بابا بهترین گوتم گرفت تازه واسم، ممنونم ازت آقای سومر. آقا یا علی بزن بره، برو رونالدو جان من بزن گلو. تمام چه جوری گل زدم، حال کردی خدایی. نیمه اول به اتمام میرسد با دو گل رونالدو و یک گل صلاح اونا. خوب ما الان از صلاح به رسم صلاح بودن پرسش کنیم. برو سرعتت خوبه، من به تیمان دارم پسر. برو پاس به داخل، حالا پاس به عقب، حالا شوت. ایخ او وای چه گل مسخره ای، نتونست با صلاح بیاد ولی چه دروازه بان انتظار نداشتم ازت. آه ماشاءالله برو حالت. اوه چه پاسی، آدم داشتی خودتو نشون میدادی یا کلک. بزن گلو جان من بزن، خدایی من از اینجا دارم میزنم یارو دفع میکنه تو کورنر. اون از 36 متری شوت کرد دروازه‌بان من دفع کرد، اینقدر یعنی بد شانسی. دقیقا هم انداخت جلو پای صلاح. رو آخه نگاه کن تو راموس چی کار میکنه، بقیه چی کار میکنن، داره از سر خودش میگذره، میگه بیاین سر. آخه سر من میدم واسه این تیم. راموس جان دفاع رو خالی نکن برادر، یان زدیم. بیا پدری جان بیا، چه اشتباهی کردم وای. مرسی پاس. آهان حالا هالند، وای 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 مساوی شدیم.
امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و بفهمید که آقا چه جوری ما سرمربی بخریم، چه جوری سرمربی نفهمیم. منظورم اینه که آقا این سرمربی خوبه ولی خیلی خیلی خوب نیست، مثل قیمتش که سه برابره خیلی خوب نیست. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب کنید. یوتیوب فراموش نشه. فعلا تو ویدیوهای بعدی.